دفعه هم دادی، یک دفعه مردم برای باربری بس تاشیداش از اون چی به شک مظفر گوجا بخیر اراده داره که امروز تششته ماشاءالله چای در زیارت خورده رایی دیگه کم تعریف کو برادر گوجا رایی بخیره یارا امروز زین پروگرام جور کده قدی امزو گفته مردم مکونه انوالا رفیقالیه پروگرامی کویا تا کشتاره دیگه صبح که است 6:30 بود دخیالیم از اونجا رئیس دیگه نالی چند بجه آره تقریبا 8 بجه او هشت ها 8 نخد باشه 8 بجه خو خلاصه مثلا فکس 8 بجه بازگو یک گنچه موشه این در رسیده در زیارت بسیار همی در رسته است بالشتم دیگه نالی اون یک دوستی رفیقای موکی است کم پس منده دیگه اونم با یک دم رسی کنی بس بخیر موری پیش دیگه خب بخیر تا کشتاره بعد از کشتار ایتا طرف انجیر دره بعد از انجیر دره این طرف کوتل دیگه بخیر این پروگرام این میتره خب بخیر اون دیگه رفیقا برادر نزدیک دیگه نزدیکن این یک دنیش اینجا اون دودن دیگه شونجا السلام علیکم برادر کم من داشتم یار دیگه بعد از وقتا پرمای روزا کومون آمده کم ذره مندم نه دیگه امروز یعنی خوبصورت ویو یا سرسبز کوه که بسیار خوب امسال در سو شده رایه ورم توخ کنین پیش انشالله شمار مختلف گلارم نشون میدم دیگه بعد از وقتا امی اندوالا شوق کدد که باری دیگه یالا میتا مایده بال باری هیچ کار موشنه دیگه اینی پس پشت توخ کن فعلا از منی دره زیارت درو بال شده رایه میتا سیده باشم ماشاءالله اون بال هستن دیگه ما میتا مایده بال باری دیگه اینی گلی لالا گولنا گلی لالا که مثال لوش کدوم این شموم توخ کن بسیار خوب شسته ماشاءالله دیگه باری که باری میتا پیش بس قصه کدم واری دیگه برادرها کستا چی را خسر کردی خو همی زیارت را دیگه خداییشی سخت بودک یعنی تقریبا از روزه پیش ما آمدم کوز باید اجرا آمدم دیگه این روز آمدم سخت بود کم خداییش بریز ما کم انفیر شده دیتی ما دیگه ماشالله کو بیخی سرسب شده یار بیخی مزه میده هم دویشی دیگه بیخی خوبصورت شده سرسبز دیروز باریش هم کده نه هم موسم را اکرتا خوشگوار کده دیگه مزه میده داره وینه جایشم خالی بچه آسپاس هم داره ایه و معلوم بشنن دیگه می تمام راییم پیش روی توخین بسیار خوبصورت ویو هسته مزه میده واقعیشی و زمین هم دمی روزا خوش حالا با خوبه
اینی چرایی رم تیر کنی نه اینی خسر ویدیو صحیح خب برادرها کستا جای شما خالی فعلا بله دورایی ششته دیگه اینج بچه ماشاءالله رساندن خود خوره دیگه بایی کستا فامیدی برای ناشتا کستا برای فعلا تیاری گرفته رایی دیگه مدد ماشاءالله سر او تو بسته کده وقت بگی زاچه دیگه آقا ینوس ماشاءالله دیگه بایی کستا حسین آقا چی یک ویو پس پشتیار حسین بگی درباره امروز نه چی خوب بگی حسین کم ماشاءالله ایتا کو سرسبز بگی زای کنم ده چطور بگی ورگوچ میتر موسم دیگه نه منده مشی نه چی بیخی زبردست موسمه موسم خوب موسم نه گرمیه نه یخ انت خوب برابر دیگه بهاره دیگه هوا هم نمدار زبردست موسم مو خیلی فهمیده نشده محترم دیروزم بارش خوب بارش کردد مثال امو یک غزل چیز हिंदी की मुगा भाई मैं खाना के मुगा आज मौसम बड़ा बेईमान है ये रोज बुफामू एक बेईमान मौसम است या कितना साया लगी है खाना वाला इशे امروز که درو کردن زم کرد بابی خیلی نکرد دیدم بود ماکن خوب جایز مر جای 20 منی مر نه خود خالد ویدیو جارم کردیم و میدم کردی سامان دیگه برای جای شما خالی ناشتا را کردی بخیر دیگه میتونم میده فلال رही از بله دورایی طرف کشتا لالک لک شما وش کردین نه بله ریزه قصه قچون کنم درباره لالک گاه مو که ریزه بودی شاید بسیاریا دیا چون باشد یا دیا چون بنده باشد گاه که بالخصوص مو ریزه بودی از خاطر امزی لالک اون از طرف کاسی کوی کاسی بالش دمی ماده این طرفا که لالک کندو چرا که گلچ بسیار خوبصورت ده باز مونده ازی که است او چما ما خوردی انت پیاز وری است لیکن بسیار خوب مزه میده او تا خاص مزه نمیده خوب بود دیگه او چما ما خوردی دیگه کی خورده هر کسی که داید چیه بگن مره گاه شما لالک کندوم دینیچ یار یک دفعه هم دادی یک دفعه بسیار رو زمان ریزه بودی دیگه خب بودی تا اینجی کوتل را از خاطر لالک لالک کندو مونده چه خوردی؟ مونده خوردم پیاز باری مزه میده مزه داره شیرین خلق نیه خلاصه مونده شیرینه پوست مونی از من دابیس پوست بایلا یک قطره هنوز لالای تو هم دی؟ لالا کندو؟ خب مشغله بود دیگه خاصه دم بهار که بسود نه بهار که بسود لالا گل مکرد از ما مگدی دواییه از امور مخوردی یار ما خود جان منه ما خالی گلایش کندم کردم مو بردم بازیر کستا منه گلاس میشتم بندل کرده باز منی او میشتی یار بسیار تا دیره ای کستا چی بودک تا دیره ای میچلید دمنی او یعنی بلکه چند روز میچلید میتا تازه مومند خوبصورت گل داره لاله گل چی بیخی خوبصورت سرخ زرد بانجانی رنگه یعنی سه رنگ شما دیده اینجا باید اگه دیگر رنگم گرفت زینه جور در کتاب شد یعنی چند رو پیش کندن بچه های از رو که بود که چند طرفای دره عجایه دیگه اینه برادر جای شما خالی تازه رسیده بله کشتا چند در پیش یک دونه ویدیو ما دادم
توخ کردین شما که چقدر برف بود یار. یالی توخ کو نه برف نه دیگه. موسم هم امود خوشگوار خوبصورت. هر موسم از خود خیلی مزه داره. دیگه این نارتوخ کن چقدر خوبصورت گلاب در شده. خنده کتله تو کجایی او؟ نه خوب صاف میداش. نه سر خورد نه. رای گل دیگه ماشاءالله اینجا سرسبز شده بسیار خوب. تابالم گلایش بدر نشده. سرسبز شده این کشتای دیگه اینی کستا روبرو اینی چارچاخه اینی طرف اینی کشتار سلکن بسیار خوبصورت سرسبز. دیگه ای کستا و گو لاله یک مابات. نه انشالله. یک مابات امزو الله مشنک بابا چی که سر شاید منه 25-20 روز بعد نه پیشنه دفعه که آمده دی نه همون تموش نه زود رشد منه اینالی چیزیش است دیگه بیخی خوبصورت سرسبز ماشاءالله. مطلب همین تک سلسله بارش درو که یک دفعه دو دفعه کنه نه سینا اما عمرش دورانیش کست زیاد میشه. اینا میخوان من 4 ماه ما بیچاره از خشک سالی کست خشک میشه که بارش کرد بس اینا تا ده رسوز ممنه صحیح میشه. دیگه براره ما خود دعا منی که خدا و مولا امو قدر رحم کنه جا که چی کنه دفته یک دفعه می بارش کنه. بارش کنه کلو خوب دیگه شما هم دعا کن خدا و مولا کنه هفته یک روز زمین طرفار بارش کنه خدا رحم کنه. خدا پیش که قدرت خداوند چیز نه مونه اگر دلچی بخواه خواه روز مونه. دیگه ما کسته دعای موسته که هم یک روز کنه امی کووا خوب سرسبز شونه خوب درختا خوب بایی کسته فامیل چی که مزه بیده طرف آدم باید. دیگه امسال ماشاءالله امید مونم که شاید امی کو کسته خوب سرسبز شونه. چرا؟ که امسال خوب برف زدد خوب برفباری بود دیگه و دیگه بوده. دیگه اینج لنگر انداختن. دیگه یارا این قدر خوبصورت شده که ما دل میدنه همین تا بایی خالی ویدیو جور کنه. نه چقدر خوبصورت کده یار خودون چون بگیم که چی نمونه. مردم برای باربری استفاده میکنن. بار بده سوال میکنن. یعنی از اینکه است یک جمله ما از طرف اضافه منم تو خنین که است بوز و گوسفند جور نشد. اگر بوز و گوسفند جور شد اولین دفعه که انزی طرف بایی درو تاش داره طرفی چی کسته چی مگه یعنی بالنا طرف مو کشتایه یعنی از اینج درو تاش داره طرفی چی موری طرفی چی مگه انجیر داره باشه مگه یعنی راسته ما خونم دوم یعنی اولین دفعه از مایه که از اینج ما درو تامشم اینا امی طرف کسته چی است راسته باز یعنی سلک یعنی قدر
سرشوگیه دیگه اون ده تا اونو کستا آخیرای انجر در نباشه دیگه خدا خبر باشه نباشه من کنفرم خبر ندارم چی الان پیش بگم مطلب چی است دیگه باری تو خنی چینم نست ایرش اول ندفعه خوب تجربه اینی کست درخت قرغنه کویی کسته دیگه ما خبر ندارم اموتا که بچه موگه اینیر موگه قرغنه دیگه امسیل که این ریزه گلاب باری فعلا کده یا معلوم نیست زیبای چی کار میکنه تاش درایی دیگه خوب موسم خوب انجوای منی واقعی یک ماباد آمدم آن یک ماباد از روزه پیش که ماددم که دیگه نمادم از بعد دوران روزه ما ایش نمادم نه بابا را ده بجایه چه حسین آقا سامایش خراب مشنه دیگه کم اینا لزومه دیگه حسین را سامایش گډوډ منی شو و اردو بچه کاکای پیشلوم کی شده حسین آقا رنیج دیگه برادر گفته از یک راسم مگم زین چه بوزلا تا نمیتونه شما برادر کس حسین را درو مگین تاشی آن شیله زوی کدام شیله است دنانی چیز است خدا خبر ما نامش خبرش نداره از بله کشتا خنمی بچهش سیده مونگه که انجر داره کنیکت مشنه دیگه خدا خبر دیگه بینام دره آلالای درخت چیزایی این بادام کوی خب رامی نفهمیده تو کم سرسنبالی روست میدادی در گرمی از اوی امو چمک پنکا بود کولر رواج نبود دقایق زوی دم بلون چی میگرفت یا گون نخ بسته بود دی پنکا را بود زیرو والا میشت کستی است چکر نمخره اصل خبر چیه میوه ها تمامش کویه ور گرفتن کسر مدد چیز جمع کرده تو قرغنه کنجقه چیزه پیاز کویی خوی نه اوش قرغنه قرغنه نه ببخشی جرکنه نه جرکنه خو یا خشک شیه خشک کم سعوز است کم خشک است خشک ولایش داخل ما غنا کندک داشته بود وان افغانه رامی بازور کس ما کم خشک ولایش بدر نمو دوایی افغانه کس دشمنی مظفر کجا رسیدن یار فیلال کس اینجا پیشم زی ابشار کس رسیده خو یه مو ابشار است که از منی انجیر در مای بازمو یک جایی که بیتر دوراها مای یک طرف ازو دراز شیله موگه دراز خاتو موگه شله دراز خاتو آن مارقول آن طرف مارقول که موره خو بازی امو دیگر رای کی تا دیست دراز کیل موشیم دیگر شیله دیگر در رای نه پیش مای یعنی امو ابشار خو یه امو جای صبر ما توخن مگده ها دبل تاپ راستنی افشار است بارش ماریش کنه از این خوب او کسته چی مشنه او خوب او جمع شده منیزی ابشار دیگه از بله امی چی کستا کشتا انا مظفر از من شیله کشتا می تتا شدی دایرکت ما دیتا اینی کستا از بله افشار بدر شده دیگه اینی افشار و ناوم کستا جمعه دیگه یه رایش بد نبوده شارتکت بود بسیار شارتکت نه این طرف
دیگه شارتکت را بود بخی خوب را بود دیگه اینجا لایق قصه براره بچه کستا اینجا کستا میخواه بیشین حسین انزیش تو تامشنی نه؟ چی مگی؟ وزو انزی بغل چون تا اونجا بله سنگ بله وزو چوب خوبای خشته میتنی دیگه چی مگی؟ اینی باده دیگه که او بشه او لالی ایزوی کستا درو چی مونه؟ مگه بایی ما سرم چرخ مخره کی؟ نه این سرچرخگی داره خو اینا لی اوگو رسی پیدا کنی چند نه پتو دگر شما امیر دا کمر شما نور عایشه خبرم تامونجی مامزونجی لاسه بر تا اونجی بود طرف بری مگر اینجا خوب جایش تو اینجا خوب سینوری بازی بعدم خاطری هم زنجی نیه زنجی از این چم راه ما از اینجا مورم فرق نداره این شورتکت این شاکر بس تاشداش از این چشتی البته از دیگه ما دیگه خوب باجریه خالی در کاش نی بس دیگه بلیب سنجر دادی بیا رو من میشوردم از این مانو میشه تو قرای از ما دارم سلطات تو کدوم بس بیه میشه نه تو کتا چه درس خوبه ما ترچیم گم دخل نکون تامو هي زيج نمزیش سوی مدرسه كويس هي نمزیش تمشي مستو ما كان جبور متقي مركشنا كم ساعه تاس زوي آن یهو نرتا ولتاکو خود خوره اليوم عشان نه ولتاکو لا عشان یا زوی لا کتیر جا خدا نخواسته زوی لو رافته دي قال لك رافته ولا بيشم روجه نه طرف چی مونی موری خدا یک دفعه خیر نانمان بخری مدد کم پیشتر بر اونزون چی خود سلیب بدی بس كجا کم پیشتر بر نه جاي ندرا جای نموشی ها جای نموشی ایرانی ازی بلیزی مورا اصل ما لا زي اخوات طيبين مو كوش نامي آن یا زوی بدي تو كم جرانجي از اینجا پوشت کدام هو زي مي راي والله راي نه خیره بیا خیره باز از او باید نانمان خوردی باز او باید برای کوشش کنی قال بدي خو دیگه مدد کامیاب شد خلاصه بر تا بره خوش دیگه هم کمر میده کجا کنی دیگه بندای خدا یعنی کامار انداخته اینجی بلده جای برای ششتو بخی برابر کده دیگه او قدر نرم کده که یعنی مزفر ششته نسوار برابر کده دیگه یاران ما من داشته دیگه جای تو چطوره جای تو جای ما خوبه نرمه اوکی صحيح چیزار مینگه که چیم خو باز اگو چیز رو مو کدان مزامونی که زبان خو نه جایشون خالی نانمان زدی دیگه اینجی کڑایی جور کده دیگه اینا لنزین چی بخیره طرفی خانه میده بوری کتابال را بسیار زیاد منده خوب مزه کردیم روز خدایش خوب مزه داد دیگه بعد از وقتا بعد از یک ماه بعد کسته دیتا یک چی آمده خوب قصد لنبا نماده خوب باز خوبه همه رگای پایه واش شد دیگه یک ماه پورا کسته مصروف بدی در کار روزگار زندگی بغیر کار روزگار هم نموشنه دیگه باز از این بعد دیگه اینی اولین دفعه که ما بدر شدم آمدم که قد بشه دیگه وقت زنجیر داره ها اونو کم پیش اون شیله دراز خطویه اونزون چمایه اونو بلیزون پس پشت اونزو شیله دراز خطو ویدی بکوه استا کو مزار هن بکوه دیم مال های بابا یه اینجا هم کسته چی هسته بیراییه
او طرف هم براییه از کجا بوری ما دماغی طور پر کمزورم جسم ما گنجگاه بیش بشمو کلو گرفته ده خب را بیلا که ما رسیده من انجیر دره دیگه اینی پیش روی از ما کسته اینی شیله درست خطو است که آخریش ما این زینج بدرمش نه پیش باری ما شمار نشان میدم باز ای را کسته از کشتا میتا مستقیم ما بله ابشار از ابشار کسته باز میتا دایرکت خطا را نداره بازم شاید مردم تاش نه لیکن رایش خطا دخل از ما آسان نیه دیگه باز از این طرف بالمش نیه باز این طرف کم سلیپیه از طرف سلیپی تامش نیه بسیار لامازه با همین تصایب تایکی داره کلو اون از اونچه بدارمشی شیله دراز خاطو نه سوریش هم نیه او طرف نیشه ده خیال ما یمیه نمی باشد خو خیر پیش باری ما باشد شمار نشان میدم فعلا اینی نظاره را اینی ویو را انجوای کن بخی خوبصورت ویوه